ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. ин наворам кӯтоҳ аст. муроҷиат ба Чопулусои Раҳмонов. шумо мара хуб гӯш кунед. вақте ки ман аксои ҳамун пешвотонро нашр мекунам, шумо ҳамун ба пеши дурӯғин гуфта шумои фиреб кардагиам. шумо аввал болои он аксро хонед ки ман чӣ навистагиам. غیرو لایک مونده خودتان رو در بالا نمانید. سبحان الله. چند نفرش می نویسد که ما پیشوی لایک موندیم، ما فریاد کردم. سبحان الله. برای چی فریاد کردم؟ برای اینکه تو چشمانت کور است. چقدر که با پیش دروغین باور کردگی هستی، باید تو عکس رحمانو به نگاه نکنی. تو باید همون پست به نگاه کنی که اونجا چی نوشته است. نه اینکه تو لایک موندی تو طرفدار رحمانوفی و گویا وای به خاطر عکس تو لایک موندی. نه، اونجا پست نوشتگی است. پست. شما هم رنگ این پتی اوشنیک به عقلین یا خوانده نمیتونه. دلی من برای شما هم میسوزد. شما هموطنای من هستید. شما گمراه، جاهل و نادان هستید. گرسنه نانی خوردن ندارید. در تاریکی نشسته برق ندارید. یک ظالم را پشتیبانی میکنه. ولی عقل ندارد که وای عکسی وای چی معنا دارد، چی نوشتگی است. سبحان الله. آدم این تو کمتر هوشیار میشود، کمتر دانا میشود. تا که ما شما فهمونیم که دویم بار علاقه ما ویدیو کردم که چند کس نویس که ما طرفدار پیشوایمو هم عکسی که تو نشر کردیم ما لایک گذاشتیم، ما مقامات فریاد کردن که چرا پستای وای خائن ملت درونی ناخنک به تو لایک میگذاری. بیدار شویتان، بیدار. از حق و حلال خودتان طلب کنید. این کار شما درست نیست. این کار شما خودتان رو برده در همون چاه میپرتوید. این رو فراموش نکنید. من باوری دارم. من همین چاپلوس ها اکنون خیلی این ویدیو با وزنین گم نزنیم. اکثریتی تو رنگ و رحمانی همین خوکی رحمان رو ندیده ایم. پشتیبانی میکنه. در کدام واگن خوابن پشتیبانی میکنه که حالا رنگ و روی وی ندیده این شما. مادرتان، پدرتان اونجا در خانه های سرد از بی برقی رنج میکشن. از شما باشه با پیش گوده گشتین. غلام بود در بدر. هر روز زنگ میزنه. نمیگوین که سوید نیست، ولی تلفن ضریت گیرد، سوید در گیرد، بس و بند میکنیم. تو دانی خدا همین گپ نمیگوین پدر و مادرتان. آدم تا این درجه بی عقل، احمق، رنگ این پادبان نمیشود که یکم این دوی ماشین که عموما لایک و پشتیبانی شما من با لازم نیست. رحمانوف هم منم پشتیبانی نکنید. من محتاج نه لایک هستم و نه کامنت هستم، نه هیچ هستم. تنها اگر تو دلت برای ملتت، برای پدر و مادرت سوزد، تو باید حق را انتخاب کنی، نه اینکه باطل را. همین بود. ما امید داریم که اینها روز و ساعتش بیاد اصلاح میشوند. بعد این ظالم رو چپا کردن، اصلاح شدن شما فایده ندارد. همت پسی پنجره میرید، همت فراری میشوید، در بدر و خاک بسر میشوید. چقدر که 4 میلیون این ظالمی بدبختی مادر به خطا پریشان کرد و در بدر و خاک بسر کرد و آنها میلیارد دلار روان میکنند. باز این ظالم، این خائن، این قاتل ملت تاجیک شرم میکرده است که گوید که اکنامیک تاجیکا یعنی مردم مهاجر میبردارن. از این گفتن شرم میکرده است. یعنی که گویا که تمام کار و بار و تمام اکنامیک و تمام پیشروی های تاجیکستان رو این کرده باشد. نه